به نام یاد خدا، هموطنای عزیز، وطندارای گلم در هر کجایی که هستین، امیدوار هستم که همه تو خوش خوشحال زندگی کنین، و دور از مشکلات زندگی حداقل یک زندگی داشته باشین که خودتان زیاد رنج نبینین، زیاد درد نبینین، به خاطر که این روزها شاید در زندگی بسیاریا ناراحت باشن و زندگی خوبی نداشته باشن. به گزارش امروز ما خوش آمدین. ما در این گزارش امروز خواستم که بعد از خیلی وقتا بیایم به طرف مسجد شاه دوشمشیره علیه رحمه. شاید گزارش های را دیده باشین در مورد مسجد شاه دوشمشیره علیه رحمه، اما امروز خواستیم بیاییم که بعد از دیر وقت، تقریبا سرطان سال 1398 بود که کار بازسازی و مرمت مسجد شاه دوشمشیره آغاز شد و بالاخره در ثور سال 1400 دهمین سال تمام شد، یعنی تقریبا 2-3 ماه پیش. در این گزارش امروز آمدیم که با خطیب مسجد هم گپای داشته باشیم، با از نزدیک ببینیم که چه قسم دوباره جور شده این مسجد، مثل همو مقبولی را که سابق داشت جور کردن یا نکردن. ما هم آمدیم که امروز از مسجد شاه دوشمشیره این گزارش بر شما آماده کنیم. چقدر خوب است که آهسته آهسته بریم اما تو قصه کده. بعضی گپای دیگه هم دارم البته که در رابطه با مسجد شاه دوشمشیره با شما ما شریک خواهد کردم. بیاین که بریم. مسجد شاه دوشمشیره علیه رحمه تاریخ چند صد ساله داره، یعنی بسیار قدیمی است. ای که چرا نام از ایره شاه دوشمشیره ماندن، بر روایت از داستانها و تاریخی که نوشته شده در منبعایی که من معلومات گرفتم، میگن کسی بوده به نام لیث ابن قیس ابن حضرت عباس، کاکای حضرت محمد صلی الله علیه و سلم، یکی از سرداران جنگ همو وقت بوده که در اینمی منطقه شهر کابل، هنگامی که کابل فتح می شده، این مرد خدا با 2 شمشیر به صف دشمنا حمله کرده و بالاخره در اینجا شهید شده. پس از اینکه شهید میشه و اولین نماز اینجا ادا میکنن و نام این مسجد هم مسجد شاه دوشمشیره میگذارن. این بود نامش. در گذشته ها این طرف خو دریای کابل شما شاید معلومات داشته باشین که در گذشته ها این دریای کابل چی یک آب نیلی داشت، نظر به مو روایت و داستان هایی که هست که ما خواندیم دربارش. یک آب بسیار هموت آبی رنگ که به داخل این آب دیگه مایه های طلایی میگن حتی بوده. اما حالی وضعیت چه میبینین؟ خب سری وضعیتش گپ نمیزنیم. باز بعد از این دیگه در زمان شاه امان الله خان، کسی که آزادی افغانستان را گرفت در 1919، خواستن که
مسجد شاه دوشمشیره علیه رحمه ساخته شود با اینمی طرحی که ما شما میبینیم فعلا که شما تیر میشین از پیش مسجد شاه دوشمشیره با اینمی طرح. البته این فرمایش مادر شاه امان الله خان بوده که از سرمایه شخصیش گفتن که در سال 1306 خورشیدی باز این مسجد ساختن. ای که چه قسم ساختن؟ او وقت یک رابطه خیلی خوب افغانستان با کشور ترکیه داشت و از او انجینرها را خواستن تا قسمت دیوارایش هم انجینرهای ترکی ساخت. بعد از او هم باز معمارهای چاردی زمین در امو وقت و زمان این مسجد ساختن. پیشتر براتون گفتم که این مسجد یکی از قدیمی ترین مسجدهای است. البته قبل از مسجد شاه دوشمشیره، قبل از مسجد پل خشتی این مسجد ساخته شده و اولین عبادتگاه مسلمانان در کابل شناخته شده که این مسجد است. باز بعد از او دیگه در دهه 90 خورشیدی به اثر جنگ‌های داخلی مسجد شاه دوشمشیره آسیب دید و تخریب شد. بعد از او در سال 1398 در سرطان 1398 کار شروع شد به حکم رئیس صاحب جمهور حکومت قبلی جمهوری اسلامی افغانستان. کارش شروع شد و بالاخره در ثور 1400 این مسجد کارش تمام شد و وزارت شهرسازی و اراضی هم گفت که با امو معیارها و استانداردهای تمام این مسجد ساخته شده و ما امیدوار هستم که دیگه جنگ نشه. این مسجد هم قسم به شکل گنبدی شکل به رنگ زرد که شما تیر شدین دیدین و واقعا که خوب یک زیبایی بخشیده در این منطقه شهر کابل. این بود معلوماتی که ما داشتم در مورد مسجد شاه دوشمشیره. دریای کابل هم میبینین این طرف و بیاییم که بریم به طرف داخل مسجد. میخواییم که با خطیبی مسجد هم گپای داشته باشیم و بعد از او هم با کسایی که در چهار طرف این مسجد هستند دست فروشی میکنن با اونا هم بعض گپای داشته باشیم. تشکر از اینکه بیننده گزارش امروز ما تا این لحظه هستین. ما به داخل مسجد شاه دوشمشیره آمدم و در کنار ما جناب مولوی صاحب محمد سعید محمدی امام و خطیب مسجد شاه دوشمشیره است. میخوایم با اینام صحبت بکنیم که چقدر وقت هستن اینجا هستن. گپای خیلی زیاد میخوایم که از خودشان پرسان بکنیم. مولوی صاحب سلام به شما، چطور هستین؟ خوب هستین؟ علیکم السلام و رحمت الله. سلام به شما و خوش آمدین. بسیار زیاد تشکر. مولوی صاحب شما چقدر وقت است که امام و خطیب مسجد شاه دوشمشیره هستین؟ مدت 7 سال میشه که من اینجا به حیث امام و خطیب ایفای وظیفه انجام میدم. یعنی در دوره حکومت قبلی هم بودید؟ خب اینجا دیگه 5 وقت نماز ادا میشه؟ بله، یا 5 وقت نماز است. خب ازدحام زیاد باز در نماز پیشین و دیگر و شام بیشتر است. خب
نمازگزارا کی ها هستن؟ از این چهار دو بغل است یا از جای دور هم مین؟ والا چون یک مسجد خیلی تاریخی است و حتی در پولهای افغانی هم عکس‌های از این است، در بسیار چیزهای تاریخی ما و هر افغانی که در هر جای نام از این شنیده است و میشنه و میبینه و رسانه ها میشنه و میبینه، باز یک بار که به کابل آمد ناچار است که یک بار به مسجد شاهد شمشیره سر بزنه، خصوصا مجددا وقتی که بازسازی شد به این زیبایی و رونقی که در رسانه ها میبینن، دیگه هر کس عاشق علاقه ازی است که یک بار به مسجد شاد شمشیر سر بزنه و یک نماز ادا کنه. یعنی که حداقل هم یک وقت نماز ادا کنه دیگه در اینجا. بله بله حتما. بدون یک وقت ادا کردن نماز نخواد بره دیگه. کابل ترک نمیگه. حتی بسیار کسای ما در اینجا داریم که در مسافرخانه های دور اتاق دارن، به خاطر بعضی مشکلات خود که به کابل میان، به خاطر بعضی کارهای خود، هفته دو هفته که می باشن اونا اکثر نمازهای خود کوشش میکنن که در مسجد شاد شمشیره بیان. حتی در نماز صبح، در نماز خفتن، اونا امی مسافرین اکثر مقتدیای دائمی ما هستن. از راه دور دیگه. از راه دور. خب دیگه صبح وقت و پیشین باز صبح وقت و خفتن شاید کسی نباشه دیگه، پیشین و دیگر شام می باشه. تعداد می باشه تقریبا در حدود 100 نفر 80 نفر ما صبح خفتن هم داریم، اما در روز بازی ساحه داخل بیرون صحن اینا کلش پر میشن. این کراچیوانایی که هستن دیگه اونا میاین بر ادای نماز. همگی ولی سه بس در کنار از این که 5 وقت نماز ادا میشه، مراسم ختم خیرات و ذکر و اینا هم گفتن هست. روزهای چهارشنبه یک تعداد ذاکرین هستن، اونا بعد از نماز صبح میان تا ساعتهای 8 و نیم اونا هم ذکر اذکار نعتخوانی یک دارن باز میرن. و روزهای جمعه هم یک تعداد ذاکرین هستن میان، اونا درود میخوانن و از ساعت 8 تا 10-11 بجه باز پروگرامشون ختم میشه، باز اونا میرن. شما خودم این 5 وقت دیگه حضور دارین در این مسجد؟ خانه نزدیک است؟ کجاست خانه؟ خانه طرف جوشیر است، نزدیک هستن. در نمازهای 5 وقت می باشیم، در نماز جمعه می باشیم، هستیم میشه. ختمای قرآن عظیمشان چگونه است؟ برگزار میشه در روزهایی که باید ختم خیرات شود در اینجا یا چطور؟ خب اصلا ختم و خیرات و چیزا خب جایش مسجد نمی باشه. خیرات ها به خاطر ملوث ساختن مسجدی مناسب نیست، اما ختم قرآن عظیمشان درس تدریس جای مساجد که است، به خاطر درس و تدریس است و وعظ و نصیحت و تعلیم و تربیه اولادا و بزرگا، به این خاطر است این چیزا جریان داره. الحمدلله بعد از نماز صبح ما درس حدیث داریم همه روزه، بعد از نماز عصر تا نماز شام اینجا تا نماز خفتن اوقات مختلف بعد از پیشین بچه ها از جای دور و نزدیک میان، حفظ قرآن کریم میکنن، حدیث میخوانن، تجوید میخوانن و کتابای فقه میخوانن. از بعد از نماز پیشین تا نماز خفتن همین سلسله ادامه دارن. بله. ما به خاطر از این پرسان کردم که ختم خیرات که در خدا مغفرت بکنه مولوی صاحب مسجد وزیر اکبر خان دکتر صاحب نیازی را، اونا در مسجد وزیر اکبر خان ختم خیرات میکردن. به سیستم رمضانی که به خاطر افطاری بود، اینجا کدام چیز پروگرام خاص ما فعلا نداریم. خود در ماه رمضان باز به خاطر افطار روزدارا یک تعداد مردم نان میارن، توزیع میکنن و مردم افطار میکنن، نماز میخونن میرن. بسیار عالی. گپ خوبی است مولوی صاحب که گفتین اولادایشان روان میکنن سبقی به خاطر سبق خواندن نه، و اصطلاح میانه سابق سبق میگفتن یا هم تجوید و درس قرآن کریم اینا. همه درسته. بله. بسیار خوب. از گذشته های مسجد چی میدانین مولوی صاحب شما؟ این مسجد خب به سطح افغانستان از جمله مساجد اولیه است که بنا یافته است، بنا به روایات تاریخی و در دوره ها گذشته به شیوه ها و سیستم که هر قسمی که بود و
ثبت چیز است. اما از تعمیر فعلی که ما شما در بین از این قرار داریم، از این چیزی کم 100 سال میشه که 96 سال در بر میگیره. در زمان شاه امان الله خان توسط سرمایه مادرش و فرمان مادرش ایره توسط انجینرهای ترکی بنا یافته که ساختمان ساخت ساز ترکا است. دیگه از این تعمیری که فعلا ما شما در بین ساده داریم، از این بنا چیزی کم 100 سال میشه. عمر خیلی زیاد هم داره و گفته میشه که قبل از مسجد پلخشتی ساخته شده. اولین عبادتگاه مسلمانان در افغانستان امی بوده. بله، دقیق است؟ همونطور است. بسیار زیاد تشکر مولوی صاحب. ما انشالله خواد بودیم، هستیم با بخشای دیگه مسجد هم خواد ما دیدیم، با 4 طرفش هم خواد رفتیم. تشکر از شما، بسیار زیاد تشکر. خیر باشین. بسیار زیاد تشکر از شما و از تلویزیون شما که برنامه های اسلامی، معابد اسلامی با انشالله در رشد تعلیم و ترقی و پیشرفت یک جامعه اسلامی کمک میکنه. به یه وجه از که یک چیزی که ما عقیده و فرهنگ و ما ضرر برسانه، اگر رسانه ها همیشه در چیز خود نشر از مساجد داشته باشن، از علما داشته باشن، از مراکز دینی داشته باشن، بالای اطفال ما، بالای خانواده های ما تاثیر خاص خود داره. بسیار زیاد تشکر از شما. بسیار زیاد تشکر. سلام. چطور هستی لالا؟ بخیر هستی؟ خیر. جانت جور است؟ جور است. والا این خوب است. ما میگم در خانه بوتای ما رنگ میکنم، مگه من یک ذره زیاد تنبل هستم، نمیتونم صحیح جلایش بکشم. چی رقم کنی که جلایش برای؟ اونم برسش از یافته جلایش میبره دیگه. خب نام چی است؟ کرامت الله. کرامت الله؟ آه. شک به خدا، چی یک نام داری؟ آفرینت. خب چقدر وقت است که جا هستی تو؟ اینجا من 2 ماه میشه که جاش هستم. 2 ماه میشه؟ آه. حالی چه پیشتر یک بچه دیگه نبود؟ او رفته تا منده ای رفته پشت سودا. پشت سودا رفته؟ پشت رنگ و شرش و تار و همین چیزا. یک بوتل رنگ چند میخریم؟ 50 روپه. چند جوره بوتل رنگ میکنیم؟ 20 جوره رنگ میکنیم کتش. 20 جوره؟ آه. رنگ 10 روپه یا 20 روپه؟ 10 روپه. 10 روپه. یگان جای با 20 روپه میگیرم. خود دیگه هر رقم نفر پیدا میشه دیگه دشوار. از امی استادت کی جمعه باشه چقدر وقت است کی جاست؟ او یک نزدیک 14 سال میشه که جاسته. زیادتر همین کسایی که دیگه اینجا نماز میخوانن میان ها؟ آه. یا مردم هم میایه از طرف؟ میایه مردم زیاف میایه کلگی. بازدپالی کار بار درس مرس هم میخوانی چیزی یا نه؟ نه درس نمیخونیم. تو حالا اینی گپت خوشم نامد. چرا نمیخوانی؟ هیچ مکتب نرفتی؟ نه مکتب هیچ نرفتیم. چند سال هستی؟ 13. حالا خیلی حالا پیش ما دیگه این میشه گپ پیدا شد که تو چرا نرفتی؟ دلیل چه بگو؟ دلیلش دیگه پیسه نیست دیگه. ما اینجا کسی مسافر هستیم از اطراف از منطقه ما اینجا کسی مکتب نیست، باز در کجا بخوانیم؟ میشه که مکتب بخوانیم کار نکنیم باز پیسه از کجا شد که کرایه طاق و خرج خوردن بدیم. شما در کدام ولایت زندگی میکردین؟ مزار طرف هم سمت شلگره میشینیم ما. در مزار خو مکتبایش خو فعال بود کرامت جان؟ نه باز ما در اطرافایش هستیم که در منطقه ما هیچ مکتب نیست. اینجا در کابل مسافر هستین؟ آه. کی مسافر هستی؟ کاکایم است کتیم. کاکای تیجا زندگی میکنی در کابل؟ آه. در خانهشان یا اتاق کرایی داره او هم؟ اتاق کرایی داره او هم کرامت تا هم کتیش هستی دیگه؟ آه. باز روزانه چقدر کار میکنیم؟ روزانه 100 کنیم 100 کار میکنیم. چقدر به کاکایت میدی چقدر به خودت میگیری؟
خرچ ما کشیده کلش به کاکایم تحویل میکنم. ما باز پیسه ما روان میکنه خانه. اگر اینجا مکتب است اوجا مکتب نبود حالا اینجا کس میشه که تو بخوانی دلت میشه که پس شروع کنی مکتب؟ دلیم خو میشه دیگه در کار یک تاش میشه دیگه ایشه صبر باز که یک تاش پشت مطب بری کار میمونه، پشت کار بری مطب میمونه. در ایجا پشت کدامش بریم ما. کار بگیری مکتب میمانه، مکتب بگیری کار میمانه نه؟ هر کدامشه که بگیری یک تاشه بگیری یک تای دیگهش میمونه. نمیشه خود یک روز دو کار انجام داده. صبر خدا میکنیم کرامت جان. بسیار زیاد تشکر. اگر یک را پیدا شود کتمی کاکای که مکتب بوری یک باز بعد از مکتب اینجا بیایی کار کنی امکان داره؟ نمیشه دیگه اونجا خرچ خوردن شو میتیم کرای تاق میتیم دیگه پیسه از برق و چیزایش میتیم با چه رقم را پره میکنی؟ فامیل خوی جا ناوردی؟ نه فامیلی جا نیستم. بر از واکی نانو و پیسه و چیزا میته؟ از همیشه یک روزی 2000 3000 میشه روان میکنم میره اونجا. روز 2000 3000 از اینجا روان میکنی؟ مای رو مایه میشه. گوشم از 3000 آمد گفتم تو خو یک و نیم ساعت کار میکنی 3000 از کجا شد؟ گوشم یک رقم. در مای یک 3000 روی میکنی. بخیر باشی کرامت جان. بیا دیگه کل ما صبر خدا میکنیم هرچی که در این ملک آمد میکشیم. صحیح است؟ مجبوری است دیگه. توکل ما و شما به خدا. به خدا. اگه مجبوری نباشه تو چی میکنی جا نه؟ مجبوری پشت کار برآمده. بشکت است من میگم خوب با غیرت بچه خو هستی. بشکت بیا خیر توکل به خدا انشالله که بخیر یک رای پیدا شد تام بخیر در سایت بخوانی مکتب بری خیلی خوب است. تشکر کرامت جان. زنده باشی بخیر. خیر باشی در کار بارد برکت. از خودتون برکت بکن. باز هم همون گپ اقتصاد، باز هم همون روزگار که همه ما را جگرخون میکنه. من یکان وقت نمیفهم که چی بگویم. یکان جای بخی گپای می آدم میره، یکان جای بخی جام میمانم به خاطر از که نمیفهمم چه قسم برتان بگویم. مکتب ایلا کرده میگه به خاطر از که ما چی نشم. رشاد جان اگه مشکل برد خلق نشه ما میگه مکتب ایلا کردیم میخوایم کار کنیم بود پالشی و گلونکش هم یک رقم گرفته بود. چی بگویم؟ اگر این گزارش ما را کسایی که فعلا حکومت رهبری میکنن میبینن لطفاً در قسمت اقتصاد مردم توجه جدی بکنید. به هر صورت گپا خیلی زیاد است. امروز موضوع ما مسجد شاهد دو شمشیره علیه رحمه بود. مگذریم از این گپا. امیدوار هستم که در وطن ما فریمانی شود. امیدوار هستم که امروز گپایی را که نمیدانستین در مورد مسجد شاهد دو شمشیره علیه رحمه معلوماتتان اضافه شده باشه و یک گزارش خوب بوده باشه بر شما. با چینل یوتیوب یا تلویزیون برین لایک کنین، سابسکرایب بکنین و نظریاتتان در پایان ویدیو با ما شریک بسازین. این بود گزارش امروز ما. تا گزارش‌های بعدی خداوند یار و نگهدار همه ما شد.